سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدین به یک درس نو وردپرس. دی درس امروز قسمی که میبینی وبسایت ما اصلا رخ رنگ نداره و دی درس خواستم براتون بگم از اینکه از اسکرچ یعنی از صفر شروع کنیم پیج جور کنیم. اگر کدام راهی باشه که برای ما پیجای ما را جور کردگی بیا یک صرف ادیت کنیم، این بسیار کمک ما میکنه و بسیار سرعت وبسایت جور کردن ما را بالا میبره. و چه رقم کنیم؟ امی تیمی را که ما اینستال کردیم به نام استرا، اینا بر ما یک پلگین دارن به نام استرا استارتر پلگین. اینجا که بیایم اد نیو ده پلگین و اد نیو و اینجا نوشته میکنیم استرا و این تیم این اولیست. ببینه که 5 لک دفعه ای دانلود شده، یعنی 500,000 و ریتینگش هم بسیار خوب است، 4 استار است. و ای چی میکنه؟ ای برای ما شما وبسایت جور کردگی که اضافه از 20 تمپلیت برش میگن یا وبسایت جور کردگی تیار داره که ما شما ای رو میتونیم در سایت خود انسرت کنیم و فقط ادیتش کنیم جور کردگی و همگیش مفت رایگان. اینجا سر انستال پلگین میزنیم. وقتی که انستال شد ای را اکتیویت میکنیم. ببینید حالا پلگین های ما به 2 تا تبدیل شد. یکی خود المنتور بود، پیج بلدر، یکی هم ای را میتونیم استارتر تمپلیت اینجا سی لایبرری را بزنیم یا که بیایم در اپیرنس اینجا استارتر تمپلیت سرش سلکت، اردوش این جای میبریم. ای بر بار اول پرسان میکنه که پیج بلدر تو کدام است. این قدر پیج بلدر هست که اینا کلش پیج بلدر های بسیار خوب است که در درسای بعدی حتما کور میکنیم، ولی فعلا ما شما المنتور رو یوز میکنیم، از خاطر سر المنتور کلیک میکنیم. وقتی کلیک کردیم ببینی که اینجا اینا کلش اینا تمپلیت است، ولی یا کلش فری نیست یا که ایجنسیز فری نیست. فری هایش که تنها میخوایی ببینین اینجا بیایی نوشته است آل، سرش کلیک و این قسمت تنها فری رو سلکت کنید. ببینید که اینجا چقدر فری تمپلیت است و اینا کل اینا فول وبسایت است که از هوم پیج گرفته تا اباوت است، کانتکت است، کلش داره. مثلا ببینید اینی برای دکتر دندان است وبسایت است، اینی شما از برای میکاپ آرتیست است، این هم تو برای کلینینگ سرویس، برای هتل اند بار و این هم تو خلاصه اینا کلگی از یک وبسایت است. ما انتخاب میکنیم مثلا یکیش فرض کنید را و ببینه که 4 پیج داره. پیش از اینکه انستال کنیم اینجا دیده میتونیم که چه رقم است. خوشمون نمیه مهم نیست، پس بک میریم یکی دیگهش انتخاب میکنیم که خوشمون میه. فرض کو این بار اینیش است و این چی است؟ این شاپ است، آنلاین مفروشه که برای ازنا میگن ای کامرس وبسایت. ببینید بسیار مقبول است، من شخصا خوشم آمد و این 3 پیج داره. این رو که انستال میکنیم اینجا گفته import complete site، میزنیم امپورتش میکنیم. اگر سایت رو سابق امپورت کردین و خوش ندارین که او باشه اینی رو بزنی او سایت سابقیتون رو دیلیت میکنه. در غیر از ما او رو لیو میکنم، امی رو امپورت میکنم. حالی فقط یک چند دقیقه میگیره امی وبسایت رو که تنها خود امی تیم بلدر جور کرده یعنی استرا جورش کرده این رو بر ما به حساب روان میکنه در بخش پیج ما و ما برای اکسس داشته باشیم و از این طریق بسیار کار ما را فاست ترک میسازه. میتونیم پیجای ما را ادیت کنیم، فقط عکس‌ها را تغییر بدیم، تکس‌ها را تغییر بدیم و دیزاین از اینا می باشه و به این شکل بسیار دیزاین خوب و بهتر میتونید برای کستمرهایتان تا آفر کنید. یک چند دقیقه میگیره چون یک ذره کلان سایزش. کامپیوتر ما سلوست دیگه تاکشا. این صفحه رو دیلیت میکنیم، صفحه سابقی ما بود. فکر کنم که باید اسم پوست کنم ویدیو را، یعنی استاپ کنم تا که انستال شود. خود دوستا انستال شد. حالا ببینید گفته ویو سایت، سرش سلکت و این مورد فرانت اند آورد. سکنید چقدر مقبول است، به این شکل جور است و نفرها میتونه بخره. این هوم پیج ما شد.
ببینید که بسیار پیجای داره، بسیار وبسایت کلان است. مثلا یه ایره که خود ما جور کردیم، سرویس سیام است، فور مین وومن، هر کدام شکل بزنی در بخش جدا. و اینم تو پس این هوم پیج سابقه ما است. این هوم پیج از خودم آورده، چون من دیلیت نکردم سابقه ما، از او خاطر گدودی شده. اگر شما میخواستیم اینجا دیلیت که بزنی، سابقه رو دیلیت میکنم، این نو تنامه. در غیر از اگر میخواین که جور کنید، چون این 3 پیج داشت اگر یادتون باشه، بازم میتونی بیاید در پیج، آل پیج، و از اینجا پیجایی را که ما شما کار نداریم کلش اینی را خودمون جور کردیم، about تراشش کو. و ما چی میکنم؟ ایزی این کلش سلکت میکنم یک جایی، فقط چند پیج که عزیز که یکی چک اوت است، کارت است، چون ای کامرس وبسایت است، از او خاطر یاره داره. و about است دیگه، کانتکت ما جور کردیم، این کانتکت از ایناست، هوم پیج ای را ما جور کردیم، ای باشه، این هوم پیج از اینا را اوست میکنیم. و این مای اکاونت هم این دیگه که ما جور کردیم یک جایی دیلیت میکنیم. اینجا گفته بالک اکشن، سریزی سلکت و چی میزنیم؟ موو تو تراش، بارزو اپلای. و این شکل ببینید که تنها این پیجامون حالا که ریفرش کنیم منیوی ما به این شکل خارج شد. و با موبایلم به این شکل ببینید که این چی را از منیو کشیده بیرون و اینجا لوگویش است. لوگو رو هم در درس بعدی براتون تشریح میکنیم چرا کم جور کنیم. و موبایل فرندلی هم آلریدی است. حالا رو چرا کم ادیت کنیم اگر بخوایم که اینا رو تغییرات بیاریم. فرض نمی عکس یاره میریم سر پیجش، مثلا امی است چی است؟ هوم پیج است. ببینید سر هوم کلیک کردیم، اینجا میایم هوم پیج میافیم، اینی هوم پیج سرش میریم edit with elementor و این ما را میبره در بک اند امی پیج. ببینید و اینجا ما شما رو میتونیم تغییرات بریم. فرضاً تکست میخوایی، سر از این تکست سلکت میکنی، اینجا هر تکست که نوشته کنی به این شکل میآید. تکست دومش میخوایی، سرش سلکت میکنی و به این شکل یام تغییر میدی. این دو دونه باتنز داره، سر از یام سلکت کرده اینا رو میخوایی، که لینک نیست جایی میخوایی لینکش کنی، اینجا لینک میکنی. مثلا این گفته شاپ ناو، این فایند اوت مور، امی شاپ ناو اگر ما بزنم در کانتکت پیج برم به این شکل نوشته میکنم کانتکت، اینجا کانتکت اینی که با سلکت شد در کانتکت پیج میبرم. دیگه ببینی سر از این هوور است، سرش هوور که میکنی نوشته سیاه میشه و نوشته بک‌گراند هم سیاهش دیده نمیشه. اگر بخواین جور کنی میایم در استایل و اینجا اینی هوورش است، رنگ هوورش سیاه و این تکست شما میخوایم سفید باشه به این شکل. حالا ببینی تغییر کرد. این هم هر چیز زیر تغییر. اینی فوتو که هست در بک‌گراند هست شد. ببینی فوتو رو میگن بک‌گراند و این فکس جور کرده، یعنی اینی دیتا و چیزا کلش در سر ازی هوور میکنه تو بساب میره بالا و فوتو هم موجه هست. این رو چرا خم تغییر بدیم؟ این بالا رو میزنیم اینجا رو، بازی که زدیم این دفعه اول میای و اپشنه که زدیم باز میایم در استایل و این فوتو رو از جا تغییر دادم. میتونی دیگه فوتو جایش پرتین، مثلا اینی فوتو از بای دیفولت میخوای یک فوتو دیگه، مثلا اون فوتو خوب بود چونی طرفش بتونه دیگه فوتو، ولی اون فوتوش به خود از دیزاین شده، پس امون رو سلکت میکنیم به این شکل. ایرم تغییر داده به این شکل میتونیم. دیگه اینی نوشتایش هست، مثلا اینگه کار ما خوش ندارم این گدودی، اینجا سلکت دیلیت شدونه رفت. یاست اینم تا هر چیز زیر خلاصه دانه تغییر داده میتونیم. یعنی ببینید یام در بک‌گراند فکس است. چرا خواهیم بفهمیم که فکس است؟ سرش سلکت کنی این میبریم ما در کجا؟ این در بک‌گراندش و از اینجا بیای سر استایل و از استایل که اینجا بیای پایین ببینید این زده فکست. اگر من می فکسش بزنم به دیفولت یا سکرول ببینید تغییرات شد. دیدی اول خارج شد، دوم عکس بالا و پایین میره. پیشترت نبود. این پس که فکس بسازیم که فکس یارو ما در درسای HTML CSS چیزا دادیم آلریدی. فکس ببینی عکس اونجا ماند، ببین این نوشته درویش میره آلریدی درسایش دادیم ولی بازم داینده تشریح میکنیم. دوستا در این درس اینما بود که فقط چه رقم میتونیم وبسایت ما را از صفر شروع نکنیم
و یک پلگینی که از استرا بود به نام استرا لایبرری. تنها استرا که بزنید اول میآید باش که نام اصلیش براتون بگویم که این کیس این نامشه که بیاید این قسمت د پلگین که بری بس چیز در اوج نامشه ببینی چون نام اصلیش امی د پلگین می باشه. ببینید که چقدر برای ما پلگین های نوی اینستال کرد امی وردپرس امی چیاره که آوردیم چون سایت ای کامرس بود. برای ما ببینید نام اصلیش بود استارتر تمپلیتس. برای ما ووکامرس هم آورده. ووکامرس وقتی که مفروشیم WB فرم آورده که فرم جور میکنیم. اینا رو ما یکش کار نداریم، از این خاطر چیزایی رو کار نداریم. کارت فلو اینا قدر بای دیفولت بر ما عد کرده. کلش چی میکنیم؟ دیلیت میزنیم و اپلای و اینا کلش یک جایی از جا دیلیت میشه. ولی چون این سایت رو که کنورت کردیم سایت چی بود؟ چرا ریفرش نشد؟ این سایت رو که کنورت کردیم سایت ای کامرس بود. از خاطر اینا رو ضرورت داریم وگرنه فروشات کردن نمیتونیم. دوستا خدا کنه خوشتون آمده باشه از این ویدیو. حتما یادتان نره ویدیوهای مرا لایک کنید و همراه دوستایتان هم شیر. تشکر. خداحافظ.